السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي، أتمنى أن نكون بخير وعافية إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم بإذن الله سنواصل دروسنا في كتاب الفقه نور الإيضاح للإمام الشرنبلالي رحمه الله. حتى الآن قد أكملنا 8 دروس، واليوم نبدأ بالدرس التاسع إن شاء الله. تا امروز 8 درس رو گذاشتیم و امروز به درس نهمی همین کتاب فقهی نور الإيضاح ادامه میدیم. في الدرس السابق بدأنا بفصل سنن الوضوء، وإن شاء الله سنكمله اليوم. قد ذكرت في الحصة الماضية أنني سأستمع إلى ترجمة المتن كل أسبوع من إحداكن. در درس قبلی، در درس سابق ما از فصلی از باب سنت های وضوء آغاز کرده بودیم و انشالله نیت دارم که امروز همین بخش رو به انتها رسونیم. اصلا من میخواستم که هم این بخش رو و هم بخشی آداب وضوء را هم به انتها رسونیم، اما درس خیلی دراز می شود و این چنین من باید که از شما متن را هم شنوم. پس از این سبب انشالله نصف دومی باب سنت های وضوء را به انتها می رسونیم و انشالله هفته آینده به پوره درسی آداب وضوء را در یک درس می گذاریم. این بهتر می شود برای مراجعه شما. و در درس قبلی من برای شما گفته بودم که شما متن را باید ترجمه کرده توانید. پس انشاءالله از همین چیز آغاز میکنیم. فمن جاهز للبدء انشاءالله، کی میخواهد آغاز کند؟ خب، بسم الله الرحمن الرحیم. اکنون به درسی نو میگذاریم. شاگردان درس قبلی را مراجعه کردن، تکرار کردن. باید که شما کلمه ها رو، ترجمه کلمه ها رو خوب بفهمید. و وقتی که من میپرسم که کی میخواهد که درس رو تکرار کند یا درس رو سپارد، همگی باید دستش رو بالا کند. یعنی همگی باید آماده باشد. من هنگامی که فقه رو درس میدهم میدانم که خیلی زیاد من تفصیلات و معلومات میدهم و همین گونه هست. ما هم هنگامی که با استادان درس میخواندیم، شاگرد این باید زیرک باشد، دانا باشد، چالاک باشد، باید بداند که کدام نقطه های عاجل هست و نقطه های مهم مغز درس هست که باید نوشت، کدام نقطه های ادبی هست که در یک پهلوی درس باید نوشت، کدام نقطه های عنوان های کتاب می باشد. مثلا من هنگامی لکسیه ها رو نوشتن، این چطوری که من برای شما اکثری لکسیه ها رو، اکثری درس ها رو نوشته برای شما آماده میدیم، همین گونه نیست در مدرسه ها. و میدانید در یونیورسیتی ها هم همین گونه نیست. یونیورسیتی، مدرسه، اکثر این مرکزهای علمی با طریق لکسی درس میدهند. یعنی که آنها یک استاد بیان میکند و شاگرد تا حدی توانش مینویسد، قید میکند، نوتس میگیرد و یعنی در دفترش مینویسد. و عموما در مدرسه و در یعنی یونیورسیتی ها هم یگان خیل ثبت وجود ندارد تا آن دمی که انسان خودش ثبت نکند درس رو. و غیر از اون که اگر درس های آنلاین باشد بعضی وقت هست ثبت های درس. پس این مسئولیت خودی شاگرد می شود که باید دوباره گوش کند و دوباره نویسد و غیره. اما من برای چی این مهنت رو و این یعنی این مسئولیت رو از شانه های شما گرفتگی هستم؟ برای اون که برای شما یعنی کمک کنم که شما به جای اون که وقتی خود رو در یک سبب علم یا سبب حاصل کردن علم صرف کنید، شما به جای همون در خود آموختن علم و در حفظ کردن همون علم و در فهمیش علم وقتی خود رو بدهید. پس خلاصه گپی من در اینجا چیست؟ هدف من چیست که تستر به درس آغاز کنیم؟ هدف من این هست که در کتاب نور الإيضاح شما باید همین متن را خوب از خود کنید. دلایل را اگر نفهمید، بعضی دلایل هایی که من پیش میکنم باکی نداره. چطوری که من گفتم این مرحله دلایل نیست. این مرحله احکام هست که شما احکام رو بدانید، به عمل درآورید و آهسته آهسته این هست. این کتاب دارای 5 ابواب فقهی هست. حالا شما نمیدانید که اینقدر فقه وسیع هست، حتی به دلایل هم داخل نشدن هم اینقدر احکام زیاد هست. بعد از کتاب نور الإيضاح سال دوم نه اما سال سوم نیت دارم که کتابی
یا اینکه مختصر القدوری یا اینکه لباب رو به شما درس بدهم. وقتی که به باب نکاح داخل میشوید، وقتی که به باب طلاق داخل میشوید، وقتی که به باب یا رب مناسک داخل میشوید، یعنی که حج داخل میشوید، صوم داخل میشوید، اینقدر احکام زیاد هست و اینقدر یعنی تقسیم می شود به این قسم و این زیر قسم و این نوع، یعنی خیلی زیاد هست. از این سبب اگر یک شاگرد اول باید یک شاگرد به احکام توجه بدهد. اما من برای شما البته در درس‌های اول هم و این درسی دوباره بعد از امتحانات هم فهمونده بودم که متاسفانه از سببی که مردم اینقدر به مذهب حنفی یا به مذاهب تنقید میکنن، میگویند که شما چرا مذهب رو پیروی میکنید، یعنی دلیل شما چیست، چرا یک گفته یک امام رو پیروی میکنید، نه اینکه قرآن و سنت رو، و این گفتنی بی اساس هست و یک تنقید یا اعتراض نادرست هست. از این سبب من مجبور هستم که حتی برای شما نوآموزان بعضی دلایل رو پیش کنم که دل شما آرام استاد که ما هم دلیل داریم و مذاهب خودش بر قرآن و سنت برقرار هست و دلایلش رو و این احکام رو از منبع‌های شریعت استخراج میکنند. به هر حال گرچند که من بعضی دلیل ها رو به شما پیش میکنم از احادیث، بدانید که این تمام دلیل ها نیست، فقط به همین احکام حالا توجه بدهید. آهسته آهسته ما چاره نداریم، ما باید که به دلایل در آخر داخل شویم. من برای شما دلایل رو درس میدهم، اما برای فهمیدن دلایل شما باید اول اصول الحدیث رو تمام کنید، اصول الفقه رو تمام کنید که گویا که بین شاگردان و بین تمام طالب علمان جهان بر این گپ اتفاق هست که اصول الفقه از همه فن مشکل ترین هست. اما یعنی تمام چیز انشالله ممکن هست، تنها شما باید اول اساس و بنیاد خود را مستحکم کنید که بالای این بعد به دلایل و به احادیث، به صحت احادیث، به آیات های قرآن و دیگر چیزها داخل شویم. و برای فهمیدن دلایل من از شما خواهش میکنم که مصطلح الحدیث را نادیده نگیرید. مصطلح الحدیث و دانستن حدیث های ضعیف و از حدیث های صحیح و چگونه از حدیث دلیل گرفته میشد این خیلی مهم هست. از سببی که من برای شما چندین بار اشاره کردم که حدیث ها ظاهرا با مقابل یکدیگر بعضی وقت معلوم میشوند و این چونین هر حدیث رو از ظاهرش دلیل گرفته نمی شود، هر آیت قرآنی را از ظاهرش دلیل گرفته نمی شود. باید که به شرح احادیث نظر کرد، باید که به دیگر حدیث ها رو هم به نظر گرفت، حدیث های مقابل به این مسئله رو باید به نظر گرفت. اگر مثلا در مذهب حنفی یک حدیث رو ترجیح داده می شود، یعنی که گرفته می شود، بالا مونده می شود، انتخاب کرده می شود مقابل به دیگر حدیث، جواب آن حدیث مقابل چیست، از چه سبب، آیا از سبب صحت این حدیث ما این حدیث رو ترجیح می دهیم، یعنی راجح قرار میدهیم، انتخاب میکنیم بالای این دیگر حدیث، آیا از سبب خاص عام بودن احادیث ما این را انتخاب میکنیم، آیا از سبب تاریخ هست که این در اول اسلام بود، این در آخر اسلام و غیره و غیره. خیلی گپ زیاد هست. از این سبب است که اول شاگرد باید از فنهای اصول آغاز کند پیش از آن که به دلایل داخل شود. اصول الحدیث، اصول الفقه، اصول التفسیر، اینها رو میگویند فنهای اصول که این خیلی فنهای نظریوی و تکنیکی می باشند. به هر حال لنبدأ درس اليوم. در اینجا رسیده بودیم 8 سنتی وضوء و تثلیث الغسل. تثلیث از باب تفعیل هست، ثلث یثلث تثلیثا، یک عمل رو 3 بار انجام دادن. در اینجا غسل، توجه کنید که در اینجا مؤلف چی نوشته است؟ غسل، نه اینکه غسل، یعنی که با حرکتش ما میفهمیم که غسل هست، یعنی که شوشتن. غسل یعنی که شوشتن و غسل یعنی که غسل شرعی رو انجام دادن. فهمیدید؟ یعنی که 3 مرتبه شستنی هر عضو بدن. این هر عضو بدنش اکو در قوسک گذارید، از سببی که در اینجا ظاهر و روشن نوشته نشده است، اما از کانتکست، از زمینه همین کلام و همین صحیفه میفهمیم که این در مورد شستنی هر عضو می باشد. 3 مرتبه شستنی هر عضو. خب ما تحت این چی نویسید یا چی رو بفهمید؟ حدیث های وجود دارد که پیامبر صلی الله علیه و سلم عضوهای خود را 1 بار شست هنگام وضو، و حدیث های هست که پیامبر صلی الله علیه و سلم عضوهای بدن خود را 2 مرتبه شست. اما اکثر وقت عضوهای خود را پیامبر صلی الله علیه و سلم 3 مرتبه می شست. و از این سبب نتیجه چی می شود؟ 1 یا اینکه 2 بار شستنی هر عضو جایز هست، اما 3 مرتبه شستنی هر عضو سنت هست.
و این بغیر از مسح کردن هست، مسح کردنی سر که نقطه بعدی هست، نقطه بعدی ما که در همین جا میگویم که مقداری فرضی مسح کردنی سر 4/1 سر می باشد و مقداری سنتش پر سر می باشد. از این سبب ما در باب سنت ها حالا هستیم. چی میگوید؟ واستیعاب الرأس بالمسح مرة. استیعاب از باب استفعال، یعنی که یک چیزی رو پورا فرا گرفتن. در این کنتکست، در این جمله معنایش همین است که پورا سر رو مسح کردن. با مسح پورا سر رو فرا گرفتن، در بر گرفتن، احاطه کردن. خب پورا سر رو در بر گرفتن یا احاطه کردن بالمسح، با مسح کردن، یعنی که مسح کردن تمام سر مرتن، یک مرتبه. مرات جمع مرتن هست. مرتن یعنی که یک بار، یک مرتبه، و مرات یعنی که میم را الف تا مفتوحه، تای باز، این جمع مرتن می شود. پورا سر رو یک مرتبه مسح کردن. و مسح الاذنین ولو بماء الرأس. دهم سنت چیست؟ مسح کردنی گوش ها. اذنین، اذنون یک گوش، اذنین دو گوش، یعنی گوش ها. ولو حتی بماء، با آبی سر هم باشد. ولو که در اینجا میگویم این رو ترجمه میکنیم حتی، گرچندی که، اگرچی. به زبان دری فارسی چی گفته میشد؟ ولو که. آنها هم همین گونه، یعنی در افغانستان میگن ولو که، و این هست، این هم از عربی هست. خب هر دوی، یعنی چی تاجیکی، چی فارسی تاجیکی گوید یا چی فارسی دری گوید، یعنی انشاءالله هر دویش درست هست. و در اینجا امام شورم بولالی در شرحش میفهماند، میگوید که لأنه صلی الله علیه و سلم غرف غرفة فمسح بها رأسه وأذنيه فإن أخذ لهما ماء جديدا مع بقاء البلة كان حسنا. از چی سبب؟ از سببی که میگوید پیامبر صلی الله علیه و سلم یعنی دستهای خود را تر کرد، آب گرفت و سر خود را مسح کرد و با آن هم گوشهای خود را هم مسح کرد. و بعدا میگوید که اگر کسی خواهد که آبی نو بگیرد برای گوشهایش، برای شستن یا مسح کردن گوشها، این حسن هست، این خوب هست، یعنی بوکی ندارد. نمیگوید که این گونه کردن لازمی هست یا سنت هست، تنها میگوید که این بوکی ندارد، اسراف یعنی حساب نمی شود. اما انسان باید کوشش کند که پیروی سنت شود. طرز شستن اعضایش و عضوهایش باید به مانند پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد. و پیامبر صلی الله علیه و سلم چون که اکثر وقت گوشهای خود را با تری دستهایش که از سر باقی میماند با آنها مسح میکرد، از این سبب آبی نو گرفتن یا دستها رو دوباره تر کردن ضروری نیست. و یعنی که خلاصه این جمله همین است که مسح کردن گوشها این سنت حساب می شود. و یعنی از جهت عملی من انشاءالله میفهمونم، اما پیش از اون که بفهمونم من برای شما یک حدیثی پیش میکنم از سنن النسائی، کتاب حدیثی امام نسائی رحمه الله، در باب مسح الاذنین مع الرأس و ما یستدل به على انهما من الرأس. یعنی این دلیلی مذهب حنفی هست که گوش ها را با سر، یعنی با یک تری دست مسح کردن و آن چیزی که از آن دلیل گرفته می شود برای آن که ثابت شود که گوش ها از سر حساب می شوند. چون که در اینجا اختلاف هست بین علما که آیا گوش ها از روی حساب می شوند، در دایره روی داخل می شوند یا در دایره سر. و ما پیروی همین قول هستیم که گوش ها از سر حساب می شوند، پس بالای گوش باید مسح کرده شود، نه اینکه شسته شود با روی. خب و این حدیث چنین هست که وعن ابن عباس رضی الله عنه قال توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فغرف غرفة فمضمض واستنشق ثم غرف غرفة فغسل وجهه ثم غرف غرفة فغسل يده اليمنى ثم غرف غرفة فغسل يده اليسرى ثم مسح برأسه وأذنيه باطنهما بالسباحتين وظاهرهما بإبهاميه ثم غرف غرفة فغسل رجله اليمنى ثم غرف غرفة فغسل رجله اليسرى. یعنی که ابن عباس رضی الله عنه به ما روایت کرد که پیامبر صلی الله علیه و سلم طهارت گرفتند،
پس یک کف آب گرفتن و دهان و بینی خود را شسته غرغره کردن، یعنی این طریقه سنت پورا طریقه طهارت. سپس یک کف آب گرفتند و روی خود را شستند. بعد یک کف آب گرفتند و دستی راستشان را شستند، یعنی که پورا یک دست تا اورنج ها. باز یک کف آب گرفتند و دستی چپشان را شستند. سپس سر و گوشهایشان را مسح کردند. از این حدیث معلوم می شود که با یک تری دست، یعنی یک بار که کف آب میگیرند انسان، یا اینکه یک بار دستهای خود را برای مسح که تر میکنند، عموما برای مسح کردن ما کف آب نمیگیریم، اما یک گویم که یک اصطلاح در اینجا استفاده می شود، دستهای خود را تر میکنیم، یا اینکه تا وقتی که آب به سرمون میرسد آب از انگشتهایمون از کفمون جاری می شود و تنها تری آب در دستهایمون باقی میماند. و سپس چی کرد؟ سرش رو و گوشهایش رو مسح کردن، یعنی که با یک تری آب. و بعدا در اینجا یک نقطه هست که من گفتم برای شما ذکر میکنم از جهت عملی. باطنهما بالسباحتین، درونی گوشها رو با انگشت‌های اشارت یعنی شستن یا مسح کردن، و ظاهرهما بابهامی، و بیرونشون رو با انگشتانی کلان. پس از جهت عملی یک بار کوشش کنید که حالا اگر این رو نمیدونید که من به چی اشاره میکنم، یک بار از جهت عملی این رو یک بار تجربه کنید. دستهای خود رو انگشتان خود رو قریب گذارید، از پیشانی آغاز کنید، به بالای سر مسح کنید تا پشت سر، و بعداً انگشت‌های اشاره هر دوی دست‌ها رو در سوراخی در درون گوش خود گذاشته دور بدهید، تازه کنید درون گوش رو، و در عین وقت انگشت‌های کلانی هر دوی دست‌های خود رو در پشت گوشت خود، یعنی که در ظاهر که میگم در پشت گوشت خود گذارید و پشت گوش رو تازه و یعنی شکید یا مسح کنید. حدیث ادامه می‌دهد و ابن عباس چی میگوید؟ میگوید که بعداً یک کف آب گرفتند و پای راستشون رو شستند، سپس باز یک کف آب گرفتند و پای چپشون رو شستند. پس از این حدیث ما تمام عملهایی که در قرآن ذکر نشده است، 4 عملی که ذکر شده است در آیات قرآن، تمام عملهایی که اضافه هست آنها را ما سنت میگوییم. خب اکنون 11 و دلکو، یعنی شکیدن، یعنی شکیدن پوست هنگام شستن، این رو سنت میگوید. اما در اینجا اگر دیدید که اگر از ظاهری متن بگیریم این خطر دارد و انسان میتواند که در غلط فهمی داخل شود. در اینجا امام شرنبلعلی در شرحش میفهماند که لفعله صلی الله علیه و سلم بامرار یده علی الاعضاء، میگوید که چون که پیامبر صلی الله علیه و سلم این گونه میکرد که پس از شستن هر عضو دستش رو بالای همان عضو امرار، یعنی که میگذراند، یعنی شکیدن، پوست رو شکیدن، سخت شکیدن این لازم نیست، گرچند که دلک معنای لغوی شکیدن هست، بلکه هدف مؤلف در اینجا همین هست که بعد از اون که مثلا ما آب رو به دستهای خود تا اورنج‌های خود که میگذرانیم چی میکنیم؟ یک بار همین آب رو به دست خود میشکیم، با کنجو از نوک انگشت‌های خود آغاز کرده تا اورنج ها میبریم، کوشش میکنیم که تمامی دست چی شده باشد، یعنی یک بار میرسیم، یک بار دست خود رو میگذرانیم تا اینکه عمیق کنیم که تمامی آب به تمامی دست رسیده است، و اگر نرسیده باشد یک بار ما رسانیم. این را گفته میشود دلک. والولاء، پای در پای انجام دادنی عمل. ولا پای در پای رو گفته میشود، یعنی که در مابین هر شستن هر عضو باید وقفه کرده نشود. برای همین در قوسک میتوانید که نویسید، پای در پای که نویسید بعد در قوسک گذارید انجام دادنی هر عمل، یا اینکه شستن هر عضو، هر عضوی وضو. و امام شرنبلعلی میگوید در شرحش که یسن الولاء لمواظبته صلی الله علیه و سلم و هو بکسر الواو للمتابعه بغسل الاعضاء قبل جفاف السابق. سنت هست ولا، یعنی که پای در پای شستن، در مابین وقفه نکردن، یعنی که این گونه نمی شود که انسان چی کند؟ آغاز کند به طهارت، غرغره بینی رو بشوید، روی خود رو شوید، بعداً کسی فریاد کند او را و او رود فراموش کند و اوقات پختنی رو سر کند و بعد از 2 ساعت یا بعد از نیم ساعت حتی کفایه میکند تمام عضوش یا خودش خشک شود یا اینقدر وقت گذرد که عضو خشک شود، یعنی قاق شود که میگوید، و دوباره آید و طهارت خود را ادامه دهد. این یعنی درست نیست. ولی پای در پای باید عمل انجام داده شود. خب
پس در اینجا امام شوربولانی میگوید که این کلمه باید با کسره واو خوانده شود و باید هر عضو پیش از خشک شدن عضو قبلی، پیش از قاق شدن عضو قبلی باید شسته شود. پای در پای باید این عمل انجام داده شود. ولی اگر مثلا انسان خودش عضوش را خشک کند، 1 دقیقه رو در بر گیرد و ادامه دهد، این باکی ندارد. من در یادم هست در مدرسه یک وقت من و یک همکورسم همدرسم طهارت میکردیم و از سببی که زمستان بود، یعنی خنک بود، من مثلا دستایم رو خیلی شستم و فکرم که غرغره کردم، بینیم رو توزه کردم، بعد رویم رو شستم و تیز همون دست پاک رو، روی پاک رو گرفتم و رویم رو خشک کردم، یک طرف گذاشتم و ادامه دادم. دستایم رو بعد شستم و اینگونه که کردم، همون همدرسم گفت که این چی کار کردی؟ این در اینجا ترتیب یعنی که ویلا نشد، موالات نشد. من گفتم که نه، یعنی که فهمیشی تو نادرست هست، غلط هست، از سببی که وقتی که در فقه گفته می شود ویلا، این معنای اون را ندارد که انسان خودش نمیتواند خشک کند. این اشاره به وقت هست، اشاره به وقت، یعنی که در مابین شستن هر عضو باید وقت طولانی نشود. اما اگر انسان خودش گویم که همون 10 سکند یا اینکه مثلا 1 دقیقه رو که در بر میگیرد، اگر خودش خشک کند همون عضوش رو، این باکی ندارد، از سببی که این در اینجا ویلا اشاره به وقت هست. امیدوارم که هدفم رو خوب فهمیدید. بعد همکورسم گفت که خوب من فهمیدم اکنون. و نیت کردن نیز سنت هست. امام شوربولانی میفهماند، میگوید که یسن النیتو، و بعدا میگوید که نیت از جهتی لغوی و اصطلاحی چه معنا دارد، اما تعریف هر دویش خیلی مانند هست. میگوید لغتا عزم القلب علی الفعل، یعنی که در لغت به معنای تصمیم قلب برای انجام دادن یک کار هست، و اصطلاحا توجه القلب لایجاد الفعل جزما. در اصطلاح نیت کردن قلب، تصمیم گرفتن قلب برای انجام دادن یک عمل با قطعیت می باشد، یعنی که خیلی به هم دیگر مانندی دارند از جهت اصطلاحی و لغوی. و بعدا میگوید که و وقتها قبل الاستنجاء لیکون جمیع فعله قربتا. میگوید که زمانه نیت کی باید نیت کرده شود برای طهارت، برای وضو گرفتن؟ زمان نیت پیش از استنجا کردن هست. میگوید تا اینکه تمام عمل شخص از وقت استنجا با یک نیت تقرب، یعنی که نزدیک شدن به الله سبحانه و تعالی انجام یابد و یعنی ثواب تمام همان عمل ها رو بگیرد پیش از حتی استنجا. و بعدا میگوید که یک چند نکته رو برای نیت ذکر میکند، من همین ها رو برای شما پیش میکنم. میگوید که و کیفیتها ان ینوی رفع الحدث او اقامه الصلاة او ینوی الوضوء او امتثال الامر. میگوید که طرز نیت کردن این است، یعنی که چی باید نیت کرد، چی باید در خیال یا در دل گفت یا فکر کرد. میگوید که طرز نیت کردن این است که شخص باید نیتی این گونه نیت داشته باشد که مثلا یکم میگوید ان ینوی رفع الحدث، برطرف کردن حدث یعنی حالت ناپاکی، یا نیتش برای برپا کردن نماز باشد، برای اقامت الصلاة میگوید، یا برای الوضو، برای طهارت گرفتن باشد، یا برای امتثال الامر، اطاعت کردن فرمان الله باشد. یعنی این گونه اگر انسان نیت کند، هر یکی از این نیت ها کمی از هم تفاوت میکنن اما کفایه میکند. خب انسان نیت کند که من نماز خونم، یعنی که نیتش این است که اطاعت امر الله سبحانه و تعالی رو کنم، یا مثلا حالت حدث رو دور کنم. تمام این نیت ها یعنی جایز هست و برای انسان طهارتش رو جایز و ثوابدار میکند. و بعدا میگوید محل از چیز؟ محلها القلب، فإن نطق بها لیجمع بین فعل القلب واللسان استحبه المشایخ. میگوید که جای نیت قلب هست. اگر انسان گرچندی که جای نیت در دل هست، در قلب هست، اگر انسان با زبان هم اگر بیان کند تا اینکه عملهای قلب، عمل قلب و زبان یک جو شوند، مشایخ عالمان این رو مستحب دانستند، یعنی که این یک عملی خوب هست، اما کسی نمیگوید که این گونه کردن ضروری است. پس کسانی که من این رو یعنی متوجه شدم که در بین همین یعنی مردم تاجیک، البته از مادرم، از خاله هایم، از اهل اویلم که کلان سالتر هستن، وقتی که آنها سوال میکنن، از همین من فهمیدم که زیاد بین ما چی مشهور شده است؟ نیت کردن با زبان یا اینکه بلند.
مثلا برای نماز هم نیتی بلند میکنن، برای طهارت یا برای هر چیزی که یعنی نیت کردنی هستن، نیت خود را بلند با زبان یعنی نطقاً میگویند که این باکی ندارد، اما این ضروری نیست. اگر انسان در قلبش هم نیت کند این کفایه میکند. برای همین اگر برای داخل شدن نماز انسان نیت کند، یعنی هنگامی مثلا حجابش را پوشیده ایستاده است یا لباس نمازی پوشیده ایستاده است و هنگامی همین عمل اگر نیت کند که خب من حاضر آغاز میکنم به نمازم، و هنگامی رفتن یا هنگامی گذاشتن جای نماز یا اینکه خیستن به نماز اگر نیت کند که خب من حالا میخیزم و نمازی ظهر را میخوانم، و همین که استاد شد خست به نماز گوید الله اکبر، همین کفایه میکند. یعنی که شرط نیست که انسان خیزد و گوید نیت کردم بگذارم 4 رکعت نمازی، همین گونه که میگویند بعضی ها، این رو گفتن ضروری نیست. اما اگر انسان گوید باکی ندارد، شاید که خیالش و توجهش زیادتر به نماز دقت کند و یعنی خیالش واضح و روشن شود که من حالا چی کردنی هستم، کدام نماز را خواندنی هستم. خب به هر حال این بود در مورد نیت. و این چنین در مورد نیت میگوید که نیت و نیت سنتون لتحصيل الثواب لأن المأمور به ليس إلا غسلا ومسحا في الآية ولم يعلمه النبي صلى الله عليه وسلم للأعرابي مع جهله. یک نقطه مهم در اینجا میگوید نیت کردن سنت هست برای به دست آوردن ثواب. یعنی که اگر انسان به نیت، اگر باید داشته باشید به نیت اگر ناخواست طهارت کند در اونجا در اون حوض آب بیافتد و تمامی 4 عضوش تازه شود، پاک شود، تر شود، این طهارت شد اما با ثواب نشد، ثواب نگرفت چون که نیتی طهارت کردن نداشت. اما اگر انسان نیت داشته باشد ثوابی همون عمل رو میگیرد، ثوابی همون طهارت رو میگیرد. میگوید که زیرا آنچه که در آیت آمده است، آنچه که در آیت امر شده است تنها شستن و مسح کردن هست. اگر باید داشته باشید در درس فرائضی بود و من برای شما آیت قرآن رو پیش کرده بودم که در آن آیت 4 عملی، 4 گویم که ارکان وضو ذکر شده است. پس در آیت تنها شستن و مسح کردن همین 4 عضو ذکر شده است. یعنی که نیت کردن فرض نیست، هدفش این هست. و پیامبر صلی الله علیه و سلم این چنین نیت را برای اعرابی که جاهل بود تعلیم نداد. نگفت به اعرابی که به نزد او آمده بود که در اول باید نیت کنی، همین خیل در پیشش طهارت کرد و گفت که این رو طهارت گفته می شود. و شاید که امام شورنبولاری به اون حدیثی اشاره کرده است که در سنن النسائی هست و این چنین این حدیث در دیگر کتاب های حدیث هم هست. اما من برای شما این حدیث رو از سنن النسائی پیش میکنم که کدام حدیث رو در اینجا امام شورنبولاری در نظر دارد. خب این حدیث چنین هست که عمرو بن شعیب از پدرش از بابایش روایت میکند که جاء اعرابی الى النبي صلی الله علیه و سلم يسأله عن الوضوء فأراه الوضوء 3 ثم قال هكذا الوضوء فمن زاد على هذا فقد أساء وتعدى وظلمه. یعنی که یک اعرابی، یک بدوین نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم آمد، یعنی که از شهر دور بود، از قشلاق بود، از یک قریه دور بود و نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم آمد و درباره وضو پرسید، یعنی چگونه باید وضو گرفته شود. پیامبر صلی الله علیه و سلم با او وضو رو نشان داد و هر عمل رو 3 مراتبه انجام داد. یعنی مثلا اینگونه تصور کنید که گفت که نظر کن و اینگونه در پیشش عملا نشان داد و سپس گفت که وضو همین هست و غیره. یعنی که هر کسی که از این زیاد کند زیاد روی و اسراف و ظلم حساب می شود. اما برای این اعرابی که جاهل بود و آگاه نبود از طرز انجام دادن وضو، اگر نیت فرض می بود یا یک رکن ضروری می بود، او چگونه می توانست بفهمد که پیامبر صلی الله علیه و سلم در دلش نیت کرده است؟ نمیدونست. برای همین این ضروری بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم برایش بگوید. اما پیامبر صلی الله علیه و سلم چون که برایش نیت رو ذکر نکرد، از این معلوم می شود که نیت کردن یک رکن نیست، یک فرضیت نیست. و این چنین وقتی که انسان الکی چی میکند، به طهارت که آغاز میکند، خواهد یا نخواهد الکی نیت دارد، خواهد یا نخواهد الکی نیت دارد. از این سبب نیت یعنی از جهت حکم مرتبه سنت هست، در مرتبه سنت گذاشته می شود، نه اینکه در مرتبه فرضیت. نیت کردن چی هست؟ سنتی وضو حساب می شود.
و در آخران نقطه امام شورنبوللی میگوید که و فرضت فی التیمم لانه بالتراب وليس مزیلا للحدث بالاصالة. میگوید که اما نیت در تیمم گرفتن فرض هست. یعنی که وقتی که انسان تیمم میکنه، که در باب تیمم ان شاء الله میرسیم پس از یک چند هفته، در تیمم گرفتن نیت کردن یک رکن هست، یک ضرورت هست، زیرا که تیمم با خاک انجام داده می شود و خاک اصلا حدث رو از بین نمی برد. یعنی هدفش این است که خاک به ذات اصلیش چیزی مطهر نیست، به مقابل آب، چطوری که در درس اول شما یاد گرفته بودید که آب مطهر هست، پاک کننده هست، به ذاتش یک چیزی هست، یک شی هست که پاک میکند، حدث رو دور میکند. اما خاک چنین نیست. خاک یک نائب هست، یک نائب هست و اما به ذاتش پاک کننده نیست. حتی انسان میتواند بگوید که این ناپاک کننده هست، چون که انسان رو پر از گل و خاک میکند. برای همین که این یک نائب رو ما همچون گویم سبب طهارت استفاده میکنیم در نبودن آب، در آن وقت بعد باید نیت کرده شود. اما در مورد تیمم یک بابی جدا هست، صبر کنید برای سوال های تیممی. خب 14 این است که و ترتیب کما نص الله تعالی، ترتیب رو برقرار ماندن همان طوری که الله سبحانه و تعالی در کتابش ذکر کرده است. یعنی که ترتیب وضو رو برقرار داشتن، چطوری که در آیت قرآن اول ذکر روی هست، پس ذکر دست ها هست، پس ذکر مسح کردن سر هست و بعداً پای ها هست. همینطور باید این ترتیب رو برقرار داشت و این ترتیب و ترتیب عمل های سنت هم، یعنی خودی ترتیب رو برقرار داشتن این سنت هست. و بعداً بالای همین نقطه اضافه میکند و این 4 نقطه آخران رو میارد و میگوید که والبداءة بالمیامن و رؤوس الاصابع و مقدم الرأس. میگوید که و از طرفی راست، یعنی که هر عضوی که دو طرف دارد، دست ها مثلا پای ها، از طرف راست آغاز کردن. و امام شورنبوللی میگوید که یسن البداءة بالمیامن و میگوید میامن که هست جمع کلمه میمنه هست، بخلاف میسره در پای ها و در دست ها، چون که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگوید از سبب حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم اذا توضأتم فابدأوا بمیامنکم. یعنی که منبع این حدیث رو نمیدهد. در کتاب های فقهی عموما زیاد در منبع ها، در کتاب، یعنی نام های کتاب های حدیثی و درباره قوت حدیث ذکر نمیشود، از سبب که این کتاب فقه هست. یعنی که مقصد کتاب فقهی دیگر چیز می باشد. اما من برای شما باز هم منبع این حدیث رو میگویم که این حدیث در مسند امام احمد، در سنن امام ابو داود و این چنین در سنن امام ابن ماجه یعنی هست، از حدیث ابو هریره رضی الله عنه هست که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا توضأتم فابدأوا بمیامنکم. هنگامی که شما طهارت میگیرید از طرف راستتان آغاز کنید. این حدیث رو در نظر دارد. و رؤوس الاصابع و از نوک انگشت ها. خب امام شورنبوللی میگوید که سنت هست بداء بالغسل من رؤوس الاصابع فی الیدین و الرجلین. یعنی که وقتی که دست رو میشویم تو اورنج ها، از پایان دست سر نکنید، از نوک دست باید سر شود. خب و میگوید لأن الله تعالى جعل المرافق والكعبين غاية الغسل فتكون منتهى الفعل كما فعله النبي صلی الله علیه و سلم. میگوید که زیرا الله سبحانه و تعالی لفظ اورنج ها و کعب ها رو، یعنی که مرافق، مرفقین و کعبین که در آیت می آید، الى المرافق الى الکعبین که می آید، یعنی اورنج های دست و استخوان سختی پای ها، کعب ها، اینها را حد شستن، حد آخر، غایت، یعنی حد آخرانی شستن قرار داده است. پس اینها پایان عمل حساب می شوند، منتهای عمل حساب می شوند، چون که پیامبر صلی الله علیه و سلم این عمل رو انجام دادند. یعنی که باید از نوک هر عضو سر شود، نه اینکه از آخر هر عضو. از نوک دست ها آغاز میکنیم شستن رو، یا وقتی که میشکیم یا دوباره که مسح میکنیم بالای دست بعد از شستن تا اینکه انیق شویم که تمامی پوست تر شده است، از نوک آغاز میکنیم. خب از نوک پای ها شستن آغاز می شود، نه اینکه از آخری پای یا اینکه از آخری دست ها.
مثلا ما اگر آب جاری باشد ما اول اورنج خود رو شسته بالا نمیرویم، بلکه از نوک دستا باید آغاز کنیم که این عادی تر هم هست. و میگوید اینچنین مقدم رأس، یعنی که از آغاز کنی شستن باید از، یعنی در مسح باید از مقدم رأس باشد، باید از پیشانی سر ما باید مسح کنیم، نه اینکه از پشت سر یا از پایان گردن آغاز کنیم. خب این البته خیلی روشن هست. و میگوید که و مسح الرقبه للحلقوم، مسح کردن پشت گردن نه پیش گردن، نه اینکه حلقوم. خب پشت گردن مسح کردن میشود، این سنت هست. حداقل امام شورنبولری میگوید که این سنت هست، گرچه که قول دیگر هم هست پشت گردن، و یعنی که وقتی مسح میکنیم از نوک پیشانی سر میشود، بالای سر، پشت سر تا پایانی گردن، پشت گردن، نه اینکه پیش گردن. خوب، و در مورد این در شرحش میگوید که لأنه صلی الله علیه و سلم توضأ و اوما بیدیه من مقدم رأسه حتى بلغ بهما اسفل عنقه من قبل قفاه ولا يسن مسح الحلقوم بل هو بدعة. میگوید که زیر پیامبر صلی الله علیه و سلم طهارت گرفتند و با دستانشون از پیشانی سر مسح کرده تا پایانی گردن از جانب پشت، یعنی تا پایانی پشت گردن خود مسح کردن رسانیدند. اما مسح کردن حلق سنت نیست، بلکه این را بدعت گفته می شود، از سببی که برای این یکم دلیل نیست. و این چنین اگر کسی با این عقیده این را انجام دهد که این سنت هست یا این منبعی موردی ثواب هست، پس این را بدعت گفته می شود. و در آخر میگوید و قیل ان الاربعه الاخیره مستحبه. و یک قول دیگر هست که یعنی طبق یک قول دیگر که 4 عملهای آخران مستحب حساب می شوند، نه اینکه سنت ها. یعنی که از بداء بالمیامین، از اینجا تا اینجا، از 15 تا اینجا، میگوید که طبق یک قول دیگر این 4 تا آخر اینها رو بعضی دیگر علما مستحبی طهارت گفتن، نه اینکه سنت. پس انشاءالله در همین جا درس ما با پایان میرسد. 3 دقیقه مانده هست برای درسی تصحیح. سبحان الله و بحمده، سبحانك اللهم و بحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوب این را تکرار کنید. هفته آینده از فصل من آداب الوضوء ادامه میدهیم.